آنباکس یا جعبه گشایی یکی از اون بخشای هیجان انگیزیه که وقتی یه محصول مثل گوشی هوشمند معرفی میشه همه دوست دارن اونو ببینن. واسه همین توی این ویدیو تصمیم گرفتیم که واسهتون جعبه گشایی این محصول رو بذاریم، یعنی P30 لایت هوآوی. جعبه P30 لایت مثل بقیه محصولات هوآوی ساده است و همون تم سفید رنگش رو داره. نسخه‌ای که هوآوی در اختیار ما قرار داده نسخه 128 گیگابایتشه با 4 گیگ رم. رنگش هم که آبی طاووسی بهش میگن. خب جعبه رو باز میکنیم و میبینیم چه خبره توش. وقتی در جعبه رو باز میکنیم اولین چیزی که با اون روبرو میشیم خود گوشیه. حالا در مورد گوشی بعداً بیشتر توضیح میدیم. بعد گوشی یه پاکت مقواییه که توش پین شیار سیم کارت، دفترچه راهنمای گوشی و قاب ژله‌ای گوشیه. آخرین چیزایی هم که تو جعبه قرار داده شده کابل شارژ گوشیه که از نوع USB-Cه، خود شارژر گوشیه و در نهایت هدفون گوشی که جک 3.5 میلیمتری داره. P30 لایت کوچکترین عضو خانواده P30 و اگر بخوایم منطقی به قضیه نگاه کنیم نمیتونیم اونو تو رده گوشی‌های پرچم‌دار قرار بدیم. اما این اصلا به اون معنی نیستش که این گوشی مشخصات بد یا ضعیفی داره. همونطور که از ظاهر گوشی پیداست P30 لایت دقیقاً شبیه پرچم‌دارای امروزی بازاره. حتی دوربین اصلیش هم سه‌گانه است. نمایشگرش تمام صفحه است و تو نوچ بالای نمایشگر هم دوربین 24 مگاپیکسلی قرار گرفته. ظرفیت باتری P30 لایت 3340 میلی آمپر ساعت و هوآوی یه شارژر 18 واتی توی جعبه‌اش گذاشته. یه پورت USB-C هم برای شارژش در نظر گرفته شده. البته این گوشی برخلاف پرچم‌دارای امروزی بازار جک 3.5 میلیمتری هدفون هم داره. اما خب خودتون میدونید دیگه، گفتن مشخصات یه گوشی یا خوندن اونا لزوما به معنی نیست که یه گوشی خوبه یا بد. واسه همین چند روز دیگه ما بررسی تخصصی کامل این گوشی رو تو وبسایت سخت افزارمگ باهاتون به اشتراک میذاریم.